میخوایم یه درخت نخل کاغذی بسازیم با برگ‌های قابل انیمیت. برای ساخت این درخت به مقوا، سیم مفتول آلومینیوم و چسب احتیاج داریم. من یه طرح ساده از درختم دارم و برای زیرسازی تنه درخت از یونولیت استفاده میکنم و سایز اون رو متناسب با تنه درختم میبرم. و بعد مقوام رو اندازه میگیرم و برش میزنم. بعد هم با چسب شیشه‌ای 2 طرفه اون رو به یونولیتم میچسبونم. دوباره یه مقوای دیگه بر میدارم و برش میزنم و روی اون رو مثلث‌های کوچیک میکشم و اونها رو با کاتر میبرم. مثلث‌ها رو از جاشون بیرون میارم و بهشون شکل میدم. کل این مقوا رو به همین شکل درست میکنیم تا شبیه پوسته درخت نخل بشه. و بعد با چسب 1 2 3 به تنه درخت میچسبونیم. برای برگ‌هاش اول طرح یه برگ ساده رو روی مقوا میکشیم و بعد میبریم. بعد سیم مفتول آلومینیوم رو روی برگ اندازه میگیریم. چسب شیشه‌ای 2 طرفه رو به برگمون میچسبونیم. سیم مفتول رو دقیقاً وسط برگ جایگذاری میکنیم و لایه بعدی برگ رو روش میچسبونیم. حالا نوبت شکل دادن به برگمونه. از لبه های برگمون مثلث های کوچیک در میاریم. این مثلث ها یا میتونن خیلی باریک و بلند باشن یا پهن و بلند. در آخر هم به برگمون شکل میدیم. میتونیم برای چسبوندن سیم به برگ از چسب مایع هم استفاده کنیم. یه سمت برگ رو کامل به چسب مایع آغشته میکنیم، سیم رو جایگذاری میکنیم و بعد میچسبونیم به مقوا و خوب فشارش میدیم تا کامل به هم بچسبن. در آخر هم برگ ها رو میبریم. برای چسبوندن برگ ها به تنه به پایین سیم مفتول چسب 1 2 3 میزنیم و اون رو یا به لبه داخلی تنه یا بین 2 تا مقوا میچسبونیم. به همین ترتیب همه برگ ها رو به تنه درخت میچسبونیم.
قسمت بالای نخل یه سری پوسته ریش ریش هم داره که میتونیم اونها رو هم با مقوا به این صورت درست کنیم و بالای تنه درختمون بچسبونیم. میتونیم با استفاده از خمیر هواخشک یا خمیر میلپوکس هم میوه هاش رو درست کنیم. بعد از اینکه خشک شدن هم با رنگ آکریلیک رنگشون میکنیم. میتونیم مقوا رو هم به این شکل برش بدیم و برای تزیین قسمت پایین درخت از اون استفاده کنیم. میوه هایی که درست کردیم رو به بالای درخت میچسبونیم. اگر میخواید که اونها هم قابل انیمیت باشن میتونید خمیرتون رو به سیم مفتول وصل کنید و بعد زیر برگ ها قرارشون بدید. درخت نخلمون با برگ‌های قابل انیمیت تموم شد. شما میتونید اون رو از زوایای مختلف ببینید.